چرا در زمانهای گذشته سفیدی مو مال پیرمردا و پیرزنا بود ولی در امروز 20 ساله ها 30 ساله ها موهاشون سفید میشه؟ علتش چیه به نظرتون؟ آیا راهکاری برای درمان وجود داره؟ آیا میشه پیشگیری کرد؟ آیا میشه موی سفید رو به سیاه تبدیل کرد؟ گفتی که پس از سیاه رنگی نبود، پس موی سیاه من چرا گشت سفید؟ سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. بنده بیش از 50,000 نفر مریض ویزیت کردم و تجربیات خودم رو در این کانال در اختیار شما قرار میدم. فرق این کانال با سایر کانال ها در اینه که شما بدون هیچ تردیدی میتونید این موارد رو استفاده بکنید، چون قبلا تست شده و مجرب هست. پس این کانال رو سابسکرایب کنید و به دوستانتون معرفی بفرمایید. در ادامه ویدیو با من همراه باشین تا تجربیات خودم رو در این زمینه در اختیار شما قرار بدم که بدونید میشه موهای سفید رو به سیاه تبدیل کرد. هر عارضه‌ای که در بدن ما اتفاق میفته یک علتی داره. سفیدی مو از زاویه طب نوین چند تا علت داره. یکی ژنتیک هست، یکی کمبود برخی از ویتامین ها مثل ویتامین B، ویتامین E. در دیدگاه طب سنتی علت سفیدی مو از غلبه سردی هست که غلبه سردی رو من اینجا بخوام براتون توضیح بدم و اگر علت این موضوع مشخص بشه قطعا درمان خوبی هم خواهیم داشت. شاید شنیده باشین یک سری داستان‌های قدیمی یا جدید که افرادی که در زندانی بودند و به اونها خبر دادن که شما رو قراره به خاطر جنایتی که کردی یا جرمی که انجام دادی مثلا در چند روز آینده اعدام کنیم. ظرف همین چند روز موی اون طرف سفید شده. حتما شنیدین. یکی از علتهای سفیدی مو استرس فراوانه. استرس فراوان موجب سفیدی مو میشه. استرس های مداوم، استرس هایی که در واقع در طول زندگی به صورت ممتد ادامه داره. این علت اول و اصلی سفیدی مو هست. همونطور که گفتم غلبه سردی بر تن و غلبه خشکی میتونه موجب سفیدی موها بشه. کسانی که سردی زیاد مصرف میکنن، غذاهای سردی بخش مثل ماست، لبنیات، گوشت مرغ، برنج سفید، سیب زمینی و غذاهای سردی که روزمره زیاد استفاده میکنن و مصلحات اونو استفاده نمیکنن تا خنثی بشه غلبه سردی، زودتر دچار سفیدی مو میشن. گفتیم علت اصلی سفیدی مو غلبه سردی روی مو هست. سردی و خشکی. بهتره بدونیم که سردی فقط خوراکی نیست. وقتی ما در معرض امواج قرار میگیریم، کسانی که با گوشی زیاد صحبت میکنن، این امواج موبایل باعث میشه که یک سودایی رو در سر و در ناحیه فولیکول های مو ایجاد میکنه که موجب سفید شدن مو میشه. جالب بدونید، میتونید تست کنید. کسانی که با موبایل زیاد صحبت میکنن، اون سمتی که موبایل رو زیاد میگیرن، میبینید این ناحیه گوششون یا ناحیه ریشاشون اون قسمت بیشتر سفید شده. پس یکی از علتهای سفید شدن مو بحث استفاده بیش از حد از موبایل هست. علت بعدی سفید شدن مو آب کلوردار هست. کلوری که در آب میزنن به مرور زمان باعث سفید شدن مو میشه. کسانی که در استخرها کار میکنن، در آب کلوردار زیاد شنا میکنن، اینها هم در معرض سفیدی زودرس مو قرار میگیرن. درمان هایی که خدمت شما میگم همش تست شده و مجرب هست و جالب بدونید که این روش ها خیلی ساده، خانگی، در دسترس شما هست و ارزان. روش اول درمان استفاده از گرمی های موضعی. کسانی که روغن سیاه دونه که یه روغن گرم هست رو به موهاشون در واقع هر شب بمالن و چرب بکنن مو رو. بعد از 40 روز شاهد رنگ شدن موها به صورت طبیعی میشن و میبینن که سفیدی مو آرام آرام برطرف میشه. یه خاطره براتون میگم جالبه. یک بیماری داشتم،
یه پیرمردی بود مراجعه کرده بود برای زانو درد. بهش گفتم زانوت روغن سیاه دونه بزن و هر شب چرب کن. بعد از یک چند ماهی اومد، دیدم که ریشاش سیاه شده. گفتم حاجی خوشتیپ کردی، ریشا رو رنگ زدی. بعد با اون لهجه شیرین آذریش گفت که این بلایی بود که تو سر ما آوردی. گفتم چطور؟ گفتش که من روغن رو که میزدم به دستم زانوهامو چرب میکردم برای که روغن اسراف نشه، برای که هدر نره، اینو بعدش دستام اونجوری میزدم به ریشام. بعد از یک مدتی دیدم که ریشام داره سیاه میشه. این رو گفتم که بدونید یکی از علتهای جالب همین گرمی موضعی روغن سیاه دونه هست که انتقال پیدا میکنه به مو و فولیکول مو و اثر میذاره روی رنگدانه های مو و موجب سیاه شدن مو میشه. راهکار دوم برای درمان سفیدی مو. گفتم راهکارهایی که خدمت شما میگم مجرب هست و من سعی میکنم که از تجربیاتم و خاطراتی که در طی این مدت با بیمارانم داشتم برای شما صحبت بکنم. یک بیماری داشتیم، ایشان موهاش سفید بود و به دلایلی مهاجرت کرد به روستای خودشون و بعد از چندین ماه که برگشت دیدم که موهاش سیاه شده و خودش میگفتش که من از زمانی که رفتم اونجا آب چشمه مصرف میکنم و در واقع هم نوشیدنی هم برای استحمام احتمال میدم که در واقع این سیاه شدن موم از همین مصرف آب چشمه باشه. بعد که من تحقیق کردم دیدم بله یکی از علتهای سفیدی موم در واقع کلوری هست که به آب میزنن. بنابراین راه بعدی، درمان بعدی، راهکار بعدی استفاده از آب چشمه هست، هم برای خوردن. برای استحمام معمولا خب مشکل هست آب چشمه. یه راهکار خدمت شما میدم. در انتهای حمام که شما دوش گرفتید و میخواین از حمام خارج بشید، یک ظرف آب در واقع چشمه میتونید یک کاسه رو روی سرتون بریزید که اون اثر اون در واقع آب کلوردار رو خنثی بکنه و با آب چشمه در واقع آبکشی نهایی رو انجام بدید. کسانی که از موبایل زیاد استفاده میکنن و در معرض امواج و اشعه موبایل هستند، یک راهکار علمی برای کاهش عوارض اشعه موبایل هست خدمتتون میگم. اون رو در واقع استفاده بکنید و کسی که این رو کشف کرد در یکی از جشنواره‌های علمی بهش جایزه دادن. انگشتر فیروزه. استفاده از سنگ فیروزه باعث دفع امواج مضر موبایل میشه. خصوصا اگر میخواین موبایل دست بگیرین همون دستی بگیرین که این انگشتر فیروزه در دست دارین. راهکار بعدی برای درمان سفیدی مو استفاده از برخی از ویتامین ها هست. به تجربه به این موضوع رسیدیم که کسانی که به مدت 2 ماه از دم کرده سبوس برنج استفاده بکنن، یعنی یک مشت یا 2 قاشق سبوس برنج رو هر روز بریزن داخل در واقع یک آب جوش، یه ربع دم بکشه و این رو دم کردهش رو صاف کنن و استفاده بکنن. اگه با کمی عسل باشه چه بهتر. اینها بعد از 2 ماه شاهد این خواهم بود که موی سفیدشون سیاه میشه و این هم مجرب هست، تست شده هست، راحت میتونید استفاده کنید. ضمن اینکه روش هایی که میگیم نه تنها عوارضی نداره بلکه چندین و چند خاصیت دیگه هم داره. اگه کسانی سختشونه از این روش استفاده کنن، دم کنن، روزی 2 قاشق سبوس برنج رو میتونن داخل غذاهاشون بریزن. غذاهای آبکی مثل خورشت، آبگوشت، آش بریزن و بعد یک قلی بخوره داخل اون، در واقع یک جوشی بخوره و بعد سبوسش رو بردارن و اون ویتامینش داخل آب وارد شده. با این روش ها به راحتی میتونین موی سفید خودتون رو به سیاه تبدیل کنین. تجربه ما تا سن 68 سالگی من بیمار داشتم که موهای سفیدش به سیاه تبدیل شده. یک نکته جالب بگم، ببینید چرا هندی ها موهای مشکی دارن و چرا موی سفید ندارن و خیلی دیر هنگام موشون سفید میشه. میدونین علت چیه؟ به خاطر اینکه هند ادویه زیاد استفاده میکنن، گرمی زیاد میخورن، غذاهای پرفلفل بسیار مصرف میکنن و نمیذاره که سردی بهشون غالب بشه. ضمن که خب آب و هوای منطقه هم گرمه. حالا بحث ژنتیک هم البته بی تأثیر نیست.
ولی کسانی که در رژیم غذایی خودشون به سمت غذاهای گرم میرن و غذاهای گرمی بخش بیشتر استفاده میکنن، اینها موهاشون از حالت سفیدی به حالت سیاه بودن تبدیل میشه. ما توصیه میکنیم که برای این کار گرمی زیاد استفاده نکنید که به کبد آسیب برسه، ولی کسایی هستن که در واقع حلیله سیاه مثلا استفاده میکنن یا رژیم غذایی پر ادویه یا یه مدتی لبنیات و سبزیجات و اینها کمتر میخورن و غذاشون رو با مصلحات غذایی که میخورن موهاشون مشکی میشه. اگر این مطالب براتون جالب بود کانال ما رو سابسکرایب کنید. تجربیات زیادی دارم که در اختیار شما قرار خواهم داد.